یله البنین داره میاد، یله البنین داره میاد، برای فتح مبین داره میاد. عمر سعد میگه الفرار، امیرالمومنین داره میاد. قمر کربلا داره میاد، روح قالوبلا داره میاد. پهلووناتونو خبر کنید، پسر مرتضی داره میاد، پسر مرتضی به دست حالا یالا. شیر گل دلاور عباس حیدر، شیر گل دلاور عباس حیدر. فیروز و مظفر عباس حیدر، ذکر سر زبونش لعن ضعیفه میزد به دل لشکر. میونه همه داره میاد، میونه همه داره میاد. کی؟ امیر القمه داره میاد. وضعیت قرمز فرار کنید بابا، پسر فاطمه داره میاد. اگه غضب کنه بس فقط پا بره کافش چند دقیقه بعد. خب تو بگو لشکر 1000 نفره، مال این اربانیز عمر سعد، مال این اربانیز دو دست حالا یالا. فرمانده بلا است به جانم ابلفا، جنگاور بلا پست به جانم ابلفا. پشت سر امامش مثل یه کوه غیرت داره ابلفا.